ترک شماره 28 آقای هالو، شعر فردوسی. شاعر خوبمون طنز پرداز هالو اینجاست، عالی پیام. برای فردوسی هم یه چیز طنز قشنگی گفته. هالو بیا باشو، به افتخارش دست میزنم. شعری که تقدیمتون میکنم شرح حال مجسمه فردوسی است در میدان فردوسی. شنیدم که یک روز با جیغ و داد چنین گفت فردوسی پاکزاد: ایا شهرداران تهران زمین، چرا غافل از من شدید این چنین؟ من اینجا غریبم، تک و بیکسم، نباشد به جز دود و دنبون سرد. اگرچه ابوالقاسم طوسیم، اسیری به میدان فردوسیم. من از بس سر پای استادم، ز کول و کمر سخت افتادم. گرفتار واریز شد پای من، به جان شما خیس شد جای من. زباران از گردش آفتاب، کشد موش از پشت بند سباب. چنان سیخ بر جای خود مانده ام، که گویی بر این خلق فرمانده ام. بر این مار خرها و دلالها، که اینجاست تا طولشان سالها. بر این مردمانی که به اتفاق، سر و کارشان پول و عرض و قاچاق. شده جنگ رستم و اسفندیار، مبدل به جنگ یورو با دلار. چجوری نشان از دلیران جنگ، از این خلق متاد افیون و بنگ. به جای جمع خسرو و داریوش، عتیق خر و زیر خاکی فروش. به جای صداهای کوس و دهل، به گوش آید آواز بوق اتل. اگر لایق شهرداری بودی، مرا کی چنین روزگاری بودی؟ همه شاد نمایند ادرارها جلو پای من، کامیوندارها چو فردا برآید بلند آفتاب. دوباره من و حال روز خراب. بسی رنج بردم در این سالسی، زلود و دم اگزوز تاکسی، زلود و دم کامیوندارها. دو چشمان من کور شد بارها، زبوغ تریلی دو گوشم به درد. چخوص سواران به گاه نورد، ز سگلت سواران ریز و درشت. یکی پشت زین و یکی زین به پشت. الا شهرداران تهران زمین، بیایید و بالا زنید آستین. بسازید یک سایبان بلند، که از باد و باران نیابم گزند. نگویم مرا پشت اسبم کنید، به میدان تجریش نسبم کنید. اقلا شب عید شادم کنید، به یک بوتی رنگ یادم کنید.